با عرض سلام خدمت دوستان عزیز. امروز میخوایم آموزش تعویض لاستیک پراید برای شما نشون بدیم و ما تو مجموعمون یه دونه پراید داریم که خب الان لاستیکش هم که خدا رو شکر پنچره و هم میتونیم بهترین کار انجام بدیم. یه اینجا تشریف بریم. خب اولین کاری که نیاز داریم ما به 4 تا چیز نیاز داریم. یه دونه دسته جک آچار چرخه و یه دونه جکایی که خب مسلما تو خودی پرایده هست و به صورت جک آکاردونی بهش میگن که به صورت آکاردونی بازار و زاپاسه که زاپاسه هم اکثرا زیر فرش ماشینه تو پرایدا. برای این کار اول نیازه که ما این قالپاقا در بیاریم که دسترسی به پیچا داشته باشیم. خب ببین این قسمتی که مثل حالت پیچ گوشتیه، این قسمت رو گذاشتم فقط برای در آوردنه یا حالا استفاده های دیگه هم میشه، ولی در اصل برای در آوردن قالپاق که خب اینو بکنیدش در این لبه و خیلی راحت این قالپاق در قالپاقا بذاریم کنار و قاچهای چپ. قبل از اینکه شما جک رو بزنید زیر ماشین باید حتما چکار کنید؟ این پیچا رو شلش کنید. خب ما پیچا رو چکار کنیم؟ اول شل. پیچا شل شد درسته؟ این پیچا شل شد. حالا ما از قبل یه ذره شلش کرده بودیم که راحته بتونیم کار انجام بدیم. خب ببینید تو جکیه چاک داره دوست داری جلوش، این پایه که مالی زیرشه، این جک با تابیدن به سمت راست که به سمت میشه میاد بالا و بشین میره پایین. خب ما جک رو میذاریم زیر یه لبه رکاب. این لبه رکاب یه حالت ضخیمی داره مشخص هم هست، یه قسمت تقریبا 10 سانت که بیان جلو یه لبه ضخیم داره که یه دوبله صفر داره برای گذاشتن جای جک رو میذاریم و حالا من با دست میرم، ولی این ابزاری که الان اینجا هست این دسته که مالی همین کاره که اینا میندازیم قلاب داخلش و چکار میکنیم؟ اینا چکار میکنیم؟ میچرخیم به سمت آخر. این لبه که به شما گفتم افتاد وسط رکاب که دیگه چی در نره و شروع میکنیم به صفر کردن. همینجور که دقت بکنید ماشین داره میره چی اینقدر میریم بالا تا چی چرخ آزاد بشه. ببینید مثل خود آکاردون داره باز میشه این جک. اگه دقت کنین الان چرخ از زمین آزاد شد. ببینید چرخ آزاد. خب میان با چهار چرخ چکار کنیم؟ پیچا رو کامل باز کنیم. یه کار خیلی ساده و راحته. حالا دوستان میدونن که استادکارایی که هستن حرفه‌ای هم میدونن این خیلی کاری ساده ایه. ما این کارا برای کسایی که حالا تو خیابون تو جاده گیر میافتن و نیاز به تعویض دارن و کسی همراهشون ندارن دیگه نیاز به این نیست که آقا زنگ بزنین امداد خودرو و یدکش بیاد براشون یه لاستیک تعویض کنه. خودتون هم میتونین این کارا انجام بدین. حالا سعی میکنین ماشین از اون کلیپ بگیرین ولی تقریبا اینا مثل هم 4 تا پیچ باز میشه. لاستیک رو درش میدیم. لاستیک رو ببینید تو کلیپ هم مشخصه که 5 و لاستیک جدیده که به عنوان زاپاس داخل ماشین ازش استفاده کنیم. خب ببینید این با لاستیک ها ببینید
شما این پنچر بوده زیاد، ما جکو بالا نیاوردیم ولی آزاد شده بود و میایم چیکار میکنیم؟ یکم دیگه جکا میبریم بالا و فکر میکنم با 3-4 تا دو کار حل میشه و دقیقا خب این ببینید با یه تکون دادن خیلی ساده چیکار میکنیم؟ چند تا پیچ رو روبروی هم میزونش بکنیم و سخت میزون میشه. دلیلش هم اینه که چی؟ ترمز دستی ماشین پایینه. وقتی ترمز دستی بالا باشه من ترمز دستی هم بالا. خب نمیخوره الان میزونش بکنیم. با دست میبنده خیلی راحت و رمون با دست بسته میشه. بعد هم چکار میکنیم؟ با آچار چرخ چرا؟ سفتیش کنیم. بعد از اینکه این پیچا هر 4 تاش به کف رسید و تا یه حدود صفر شد، یعنی ما با همون دسته که مربوط به جک بود بعد دسته را رو به جلو ماشین و خلاف اون موقعی که برای بالا بردن بود چیکار میکنیم؟ اینا میچرخونیم. حالا یه دقت کنید ماشین داره کامل میاد پایین تا جایی میایم پایین که دیگه این جک کامل آزاد میشه و جک آزاد شد. درش میاریم و این جک رو کامل میبندیم که تو قسمتی جایی که خودش هست جا بشه و بتونیم سایز خودش قرار شد. و در آخر با اون آچار چرخی که دستمون هست کار کنیم اینا پیچاشو کاملا صفر کنیم. نیاز به این نیست که بخوایم با پا یا لوله با این چیزا بخوایم سفتش کنیم. با همین که با دست داره سفت بشه کافیه کاری شما را حل بکنیم. و اینم قسمت قالپاق. ببینید برای زدن جای قالپاق یه جایی داره، ببینید یه گردی میفته دوره والف یا همون سوزنیه باد که به این قسمت اینجوری میره سری جاش و خیلی راحت میره سری جاش. یه کاری خیلی ساده که خودتون هم هر جا باشین میتونین این کار رو انجام بده. این ابزار لاستیکتون هم جمع بکنید میذارید تو ماشین که تو اولین آپاراتی چیکار کنید؟ این لاستیکا درستش کنید که برای بعدتون به مشکل بعد نخورید. امیدوارم که این کلیپ به درد خیلی یادون خورده باشه، بتونید ازش استفاده کنید و حتما ما را دنبال کنید، ما را سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید چون کلیپ های جدید براتون حتما میذاریم، حتما کارهای جدید